سلام بچه‌ها، به ویدیو دیگه از من خوشم امروز اومدم به ویدیو دیگه از تیم الکس، قسمت دوم تیم الکس که خیلی منتظرش بودید و خیلی شما که منتظرش نبودید، ولی من می‌خواستم قسمت دوم بذارم. 3 نفرم دوست داشتن. خب این 3 نفری که حمایت کردن واقعا خیلی خوبه. روی یوتیوب بازی‌ها رو ببینیم بعد شروع کنیم. خب بچه الان ببینید، الان فکر کنم بازی خورده اگر به 1000 تا یا 100,000 تا مثلا برسه، 7 بازی خورده. حالا 7 نفری که دیدن این ویدیو رو دستشون در نکنن، خیلی دوستشون دارم. بریم سراغ قسمت دوم. قبل از ویدیو وقایع قسمت اول براتون میذارم که برین کامل ببینید که قسمت قبل چی شده بود و چه اتفاقی داخلش افتاد و اونجا یه آنچه خواهید دید پایینش میذارم. ببینید قضیه قسمت اول اصلا چی بوده و بیا قسمت دوم ببینید. کسایی که قسمت اول رو ندیدن برن قسمت اول رو ببینن که ببینن قضیه قسمت اول چی بوده و برن قسمت دوم ببینن. قسمت دومه مارد عنکبوتی. این قسمت پول برق نداریم. آخیش خیلی ریلکسیم، ماشین داریم حال میکنیم با این امکانات. قسمت 7 فصل 11. این قسمت قهرمانی برای یک شهر. قهرمانی برای شهر آقا. قسمت 7 فصل 11. این قسمت پول برق نداریم برای قهرمانی. آخیش الان خیلی ریلکسیم. ببینم همونطوری گفتی توی اون دستگاه RTX 5090 بوده، چه حالی میده. اصلا برقش داره. میدونی که سلام بچه‌ها، یه قسمت دیگه از ما خوش اومدید. امروز اومدیم. حالا بچه‌ها سابسکرایب کنید ما رو که ویدیو ما رو از دست ندید. برای کنده ما هم یه خونه رو منفجر میکنید رو سرتون، پس سابسکرایب کنید. راستی سابسکرایب هم فراموش نشه برید. خب الکس، میدونی که امروز چه روزیه؟ ما که مرد عنکبوتی شدیم. ما چیکار کنیم دیگه؟ امروز تولد منه. تولد مبارک باشه. امشب کیک بزرگ پیش من داری. وایسا حالا برق اون دستم که دادی، پولش که داری چند درصد الان؟ اون دستگاهی که بهت گفتم رمزشو باز کرده، اون فکر کنم الان 98%. دیشب شارژش تمام شد، الان LCDش کار نمیکنه، نمیدونم چرا. الکس میری به تمی کار این دستگاه LCD شو درست کنه؟ باشه میدم. الو، پول برق نداریم؟ وای پول برق نداریم دیگه. فکر پول برقمون ته کشیده. اله از خبر بد دارم. پولی که داشتیم رو ته کشیده. ببخشید دوباره برگردیم. از خبر بد دارم. اونی که الان داشتیم ته کشیده. فکر کنم یه پول نداریم. وای پولمون ته کشیده. از خبر فکر کنم دیگه پولی چیزی برای غذای چیز نداریم. وای چیکار کنیم؟ بچه‌ها من یکم پول تو حسابم هست، بیا از پول من استفاده کنید. واقعا چقدر داری؟ 5.5 میلیارد تومان. 5.5 تریلیارد. 5 میلیارد تومان. اینقدر پول داشته باشیم میریم یه خونه میخریم، ماشین میخریم، اصلا میریم ترامپو میخریم. چرا این پول واسه چی الکی؟ بابا این پول تو بهم بدم، برو هزینه برق رو تامین کن. چطوری من هزینه برق رو تامین کنم؟ الان میگه 10.5 میلیارد برای هزینه برق کامل برای شما. ما این دستگاهو داریم، دستگاهی که خریدی الکس. نسوزه آیهو، نه ترس، اصلا نمیسوزه. چرا بهم دروغ گفتی؟ الان برق رفت. فکر کنم این دستگاه اتصالی داره. بابا درستش کنم اینجا و اینجا. الکس درستش کن. چرا کار نمیکنه؟
نمیدونه الکس دیسک خراب شده چون نمیدونی دیسک جدید بخریم. یعنی گفتم که RTX 5090 که باش احتمالاً PC بازی کرده. میگم فکر کنم سوخته. نه معلوم بودی که LCDش هم سوخته. LCDش هم سوخته. حالا برقش هم داره میره. وای بازی سنگین باش کرده. مثلا RTX 5090 سنگین نیست که فقط داره برق اینو مصرف میکنه. کمتر برق مصرف میکنه پس اون. ای پسر وایسا. داری برق ما رو مصرف کنی مگه نگفتم با اجازه من باید PC بازی کنی؟ وایسا. داری چیکار میکنی؟ من که کار نکردم. وایسا ببینم چرا RTX 5090 داخل برق دستری میخوای بکشمت؟ بگیر. نه آیا چیکار کردی؟ وای ببخش دیگه بازی نمیکنم. برو ببینم. الان من فکر کنم نمیتونم. من خواستم بازی کنم چون من آرزوی تو دلم داشتم خواستم PC داشته باشم. ولی پسر جون این PC به درد نمیخوره. برو سری از خونه ما. باشه میرم. گفتم برو. نمیرم. گفتم برو مگه چک میزنم. آی ببخشید من رفتم. پسر بی عقل. یا RTX 5090 ما بازی میکنه. اون پسر ورش کن شاید آرزوی PC داشته باشه. آخه نمیدونم اون پسر گناه داره. میدونم گناه داره ولی نباید به RTX 5090 ما دست بزنه. ما فقط بازیش میکنیم کسی دیگه نباید بازیش کنن. الکس انگار تو نمیفهمی. اون پسر آرزوی PC داشته. یعنی PC تو رو میخواسته. PC من میخواسته. هی پسر بیا تو. الان ازم پذیرایی میکنه. واقعا این کارو میکنه برای من چرا که نه من دوست دارم. ببریم ما دست PC من بازی کنیم. ای ممنون. واقعا این کارو میکنی؟ آره ببریم توی بالا ببریم پیش دختر با پیسیش بازی کنیم. بچه‌ها مهمون داریم. نمیدونم همون پسره باشه. تو همون پسره باشه که اون مزاحم شد. الکس شد. همون پسره باشه. من برم درشو میزنم. از فردا خونه دختر ما PS5 بهش بازی کنیم. خودم کارو کنیم دیگه. ما کنسولش خورده بازی کنیم. نه. کنسولش بازی کنیم. هی تو چرا به جای من صحبت کردی؟ اینطور مشکل فنی داریم. مشکل فنی داریم بچه‌ها. میکنم ادیتور میشه این بخششو درست کنی؟ بخشش خورده درست کنی تنظیماتشو که درست کنی. این بخش داره هی نویز میده. میگم ادیتور داره اونا به جای من صحبت میکنه. یعنی صدای منم قطع شده. این مشکل فنیه. این مشکل پس خیالم راحت شد دیگه. بچه شما تو کامنت بنویسید که این مشکل فنی هست. این مشکل چه صدایی بود. حالا من برای این سه شخصیت صحبت کردم و صدای من کلا قطع شده بود. شوخی کردم. من در الکس رو بزنم کیه. مهمون نخونده داریم. کسی در رو نمیزنه؟ هی در رو بزن تیم. دو الکس به خانه اومد. یک مهمون جدید داریم. سلام خوبید؟ چطورید؟ سلام ما مهمون ناخونده هستیم. ما 4 تا هستیم. چه خبر؟ اینو کی باشن؟ این دوست قدیمی ما سوز لبکیه. اونم خواهرشه. اینا 2 تا بچه‌ن که میخوان برن اون خونه مادر دختره میکنن با کنسولش بازی کنن. این خوش بعدش این الکس فکر قبل یادتی که با هم رفتیم یعنی دفعه قبل یادتی که با هم رفتیم سمشیر سنو مثل اسقر شد. وایسا مشکل یه فوشل فنی بود. وای هر دو سنو مثل اسقر واسه سری قدیمی مو بردارن. این خوبه. الکس دفعه قبل یادم میاد که رفتیم خونه اون دختر رو کنسولش دوزی موبایل بعدش پلیس گفت که اون کنسول دختر رو بدید. الان دوزی فکرم ناموفق بوده. چیکار کنیم الکس؟ پس دوستا اجازه ورود به خونه رو ندارن. میذارم بده بعد شب دیگه کنسول اون دختره رو نمی‌روزدن. باشه فقط اگر یه بار دیگه بروزی اجازه نمیدم بیای خونه ما.
باشه دیگه این کارو نمیکنه، منو ببخش. باشه بخشیده شدی. هی نمیشه اون دختر ببین کوفلش اصلا چیه؟ من بمیشه اون دختره هی شما داتا شما میرید خونه اون مدرس یارم حرف نمیزنه میرید تمیز کاری میکنید. باشه ما میریم دیگه، ما میریم تمیز کاری بکنیم. هی وایسا چیکار بکنیم وایسا ببینم. شما تمیز کاری بکنید. چه دوستایی باشید. دوستم ها برو تمیز کاری بکنن. نخند مسخره نخند. اسم بابات اسخره. به من گفتی مسخره؟ الان میکشمت. هی دعوا نکنید. اگه اینجا مورتال کامبتی که الکی با هم دعوا کنید. باشه دیگه دعوا نمی‌کنی. باشه بریم دیگه. الکی میخوای کاری کنم. وایسا چرا سینما این پارازیت میندازه؟ وایسا چرا یه دم وردم بندازمش دور. چرا یه دم انداختم دور سینه غریبه الان برگشته. خدایا بریم یه خونه چی؟ کی بود؟ بریم خونه اون دختر بریم چه خبره؟ بریم خیلی خوابم میاد. چه خوابی دارم. دیشب نخوابیدم. چایم قهوه‌ام خوردم خوابم بودش. وای این مامانم به زور مجبورم میکرده اینطوری بخوابم. وای خیلی خوابم میاد. بریم اول تمیز کاری کنیم بعد بخوابیم. باشه بریم دیگه. با تاکسی نریم؟ لبکی جون تا پیاده راه هست شما تاکسی بریم. باشه نگران نباش. ما همون پیاده بریم دیگه. بریم خونه اون چیه زنه مادر پدر هر کی هست بریم خونش. حالا بریم اونجا تمیز کاری بکنیم کارهای خونه رو بکنیم. بریم دیگه پیاده روی روز خوش. هی اسقر کجاست؟ اسقر تو باشه بریم یا با دخترمون بازی کنیم. ما که نمیایم میخوایم همینجا بریم خوش بگذرونیم پلی استیشن هم بخریم دیگه فیفا و اسم جمدو بازی کنیم. باشه خوش بهتون بگذره. خداحافظ دوستای من. خداحافظ. امیدوارم روزتون خوش باشه. خداحافظ عزیزان. خوب فکر کنم این چند روزی است. چند روزی گذشته حالا. آره به خصوص حالا چیزی نیست که الکی میرن واسه خودشون میگردن. آره خوب دیگه به طور خودش. بریم دیگه بریم خونه اونا. این وسایلتون هم جمع کنید الکی که نمیریم. من که وسایلم از قبل آماده بوده. ببخشید بعد فقط کاری خورده سماخوردگی داره. باشه فقط وسایلم از قبل آماده بوده. من تمام وسایلایی که تو کیفم بوده و توی ساکم بوده جمع کرده. من بریم دیگه حال کنیم. هی تو وسایلتو بردار دیگه اسخر. میخوای با تاکسی بریم؟ یوهو چه حالی میدی بو باکس بریم. دو سری جمع کن بریم دیگه. این چه تو بازی هاییه. ها سری جمع کن بری چطور برشیه جمع کن بری بابا. بریم دیگه چه حالی بکنیم الان که داریم نمونه بود میکنیم. خب اون داره چیکار کنه؟ هی یه قسمت بعدی اخبار داریم. دوشنبه اخبار داریم. بچه‌ها کسایی که دارن که منو نگاه میکنن دوشنبه اخبار داریم. اخبار گیم، اخبار دنیا و هر اخباری که دوست داریم و در دستتون میگیرم. اخبار هالووین داریم، اخبار تاریخ داریم. هر اخباری که در دستتون داریم همینجا. الی تبلیغ نمی‌کنی که می‌خوای دیگه کی رو بخونی؟ اصلا طرفدارا دارن تبلیغ میکنن. هی به طرفداری که داریم ما رو نگاه میکنیم حتما ما هم سری بزن تبلیغ کنیم. روز دوشنبه اخبارهای خوب میگه. اخبار با ورژن 2 داریم که با گزارش‌های گزارشگرای قدیمی برمیگرده به کلی قوقا به پا میکنه. حالا تبلیغ تموم شد بریم دیگه. نه هنوز تموم نشده. شما که دارید اینجا نگاه می‌کنید ما شنبه برنامه هالووین داریم. حالا هالووین تموم شده. هالووین تموم شده ما چیکار کنیم؟ ما میگیم که هالووین دیگه آره دیگه هالووین تموم شده. ما شب می‌ذاریم شب این برنامه بسیار خاصی داریم. در کسال ما هالووین داره قوقا بکنه. بریم دیگه. اونم یادتون باشه اول احترام قائل باشید. هی خانم پرسر صدا قطعش کن. باشه شما مزاحما به من چیکار دارید؟ الان میرم موسیقی یه جای دیگه اجرا میکنم. مزاحمای احمق نذاشتم موسیقی رو اصلا بذارم. توی هر قسمت از این
برنامه دیگه مزاحمم میشم. مزاحم رفت دیگه. هی سلام. سلام ببخشید. سلام. اینم برگشته میخوام باهاتون یه خورده بازی کنیم. ولش کنیم. بذار دلشو بذار خنک کنید. هیچ کاری نمیکنه. این بچه کوپولی رو نگاه اصلا. بذارش خونه من یه بچه دیگه هم میذارم. آره باید بیچار چیزی بود. یکی که عضوبای قدیمی که میشه بوده. خب عضوبای قدیمیمون آره. یه خاطره از یادمه. ای تو همونی نبودی که قبل عضو بوده الان دیگه نیستی؟ آره راستش امروز دیگه قراره پیش شما باشم. آره به خونتون هم سفر کنم. ای میگی ماشین داری؟ ماشین چیز داری؟ یه چیز شخصی داری؟ یه چیز شخصی داری یا ماشین داری؟ من لامبورگینی خریدم. ای ماما چرا با پول خودت خریدی؟ پول خودت مگه چقدره؟ 121 میلیارد دلار. ای تو لاماسکی؟ واسه ببینم 500 میلیارد دلار داری؟ آره دیگه. تو ایلان ماسک آبادانی هستی؟ ایلان ماسک ایرانی هستی؟ چقدر پول داری؟ It's ایلان ماسک. آره دیگه 500 میلیارد دلار پول دارم. این مادر مگه من نگفتم 500 میلیارد دلار پول واسه ایلان ماسک. تو چقدر پول داری پول جمع کردی؟ هی واو پسرم پول داره. هرچی که میتونه بخره. من که پول ندارم. تو میتونی ایلان ماسک بعدی باشی. This is new ایلان ماسک. تعریفتون رو شنیدم. تازه برگشتم با 500 میلیارد دلار پول. از من پول دارتری. ما که ایلان ماسک نیستیم که پول بیان کنیم. الکی که نیست. بابا کاشی بدم یه پول داشتم پلی استیشن 5 می‌خریدم. یا پی سی خیلی قوی می‌خریدم یا PS4 و PS3 و PS5 می‌خریدم. لامبورگینی می‌خریدم. پورشه می‌خریدم. تا باشه این گوشی رو واسه زنم می‌خریدم. خدا این چیز دیگه یه قدر پول دارم بکی ندارم. نوش جونت دیگه یه قدر پول ندارم. الان 500 دلارش به تو واریز میکنم. یا ممنون مرسی. الان به پول من واریز شد. This is baby new ایلان ماسک. میشه فقط ایلان ماسک نکنی؟ بس دیگه سرمون رو کچل کردی. باشه دیگه بریم خونه‌شون. هی منم باردارم. من باهاشون بیام. راستی نمیدونم من که باردارم. ببخشید. این خانم اینجای تلفنش شنیدم. شما همون نبودید که ما می‌خواستید مثلا هیت بدید؟ یه فجای مجازی دیدید. کجا؟ فجای مجازی دیگه چیه؟ فجای مجازی منظورمه. یعنی فجای مجازی منظورته؟ This is baby and mommy ایلان ماسک. باشه من ایلان ماسکم. بابا باشه سلام کچل کردی. با 500 میلیارد دلار دارم. چرا اینجوری میکنی؟ This angry baby ایلان ماسک. خب فکرم شروع کرد دیگه. بابا 500 میلیارد دلار پول داری. الان تو درآمد ایلان ماسک داری. نمیخوای با چیزی بخری مثلا یه پورشه لامبورگینی دیگه تسلا بنز. نمیخوای سایبر ترک بخری؟ دیگه با این پول نمیشه پورشه بخری، لامبورگینی بخری، ترامپو بخری. اینجوری که نمیشه همه پولاتو خرج کنی. ایفه. حالا بی پول میمونی. آخه بچه با این پولت میتونی کلی چیز بخری. الان 500 میلیارد دلار مدل چند تومن میشه؟ نمیگو بچه که نمیدونه اصلا اینجا متفق چیه یا این چیزا. این 500 اضافه 500 میشه 1000. اضافه 500 میشه 1000. اضافه 500 1500. اگه تو 500 میلیارد دلار داری چرا ایلان ماسک بخری؟ ما کاری کنی کلی فضایی بزنی. چجوری میکنی؟ چون اینقدر پول داشته باشم میرم تسلا و پورشه دیگه آرتیکس رو میرم بخرم. آیندی رو میرم بخرم. پلی استیشن رو میرم بخرم. پورتابل رو میرم بخرم. هرچی دستم باشه میرم بخرم. البته اون سایت های خاک بر سری رو نمیخرم. پس بچه پس با آدم بچه ببخش مریض بودم. پس این کاری با یادمی هم نیستی. خیلی با آدمی اصلا چون سایت به زیشون چینا نمیدی. بچه با آدمی هستی. بچه خوبی هستی.
البته نمیری تو سایت یه چیز بدوزی شوی چیزا خیلی بده اصلا تو خراب میکنه نابودت میکنه اصلا سایت یه که بدن زیشتن کنه بدن میکنه تسلا کنه اجا قریبا اصلا توشون نرو حالا اینه چرا میگید سمت این کارای زشت رو بدو یه کار غیر انسانی رو دیگه کار عجیب غریب رو چجوری میکنی نرو سمت ایجاد هر چی دوست داری نرو سمت جایی که میخوای نرو سمت سایت بدو زشت تو دیگه خودت مثلا نابود میشی بچه من بگی بچه سال اینطورم آزار نمیگی من میگم بگی بچه سال الان خود کاره نفر کنم یه حدود تا یه حدود بچه هست بچه ساله نظرش شده باید هیتایی که خونده هیتایی که بهش دادن از هیتایی که کرده من هنوز هم نمیدونم چرا این هیتا میشه کاری میره به کار مورد اینایت خیلی همین میده اذیتش میکنه نمیدونم چرا این کار خوب نیست خب برای بازه کاره اصابش خراب میکنه و یهشو خراب میکنه بکنه حقیقت ادامه بده بس دیگه من خسته شدم چرا کاری ادامه بده من دیگه ادامه بده یرسم تو کارایی زیش بگه خودشم به چه سال نبوده خودشم به نظرش بچه نمیاد و کارش میکنی نیست دیگه میتون باشه دیگه من سمت تو سایت های زیش رو بریم نمیدم زیاد نمیکنم سیگار نمیکشم هر چی که میگم گوش میدم من بچه خوبیم چه بسیم این کار بچه من چیکار کنم خب کاری میره هیت میگیره من نگرم باشیم که بریم بابا تو این زمین اوضاعی بد زندگی میکنه دولارم خیلی اوف من داره نفسای جان میکنه زندگی به شرایط به تورم ما چیکار کنیم دیگه تو این کره زمین لامصب زندگی کردیم چیکار کنیم کارامون کردیم کار کردیم دیگه چیکار کنیم ما حالا پیاز داغش زیاد نکن باشه دیگه بس بریم دیگه خونه پیاز داغش زیاد نکن الیک من که نبودم تو پیاز داغش زیاد کردی اول کوچکتره کوچکترها به خانه های ما میاید و کوچکترها بهتر از آنها هستن کوچکترها یاد گرفتن که در کارهایشان دخالت نکنند کارهای بد انجام ندهند به سمت کارهای بد نروند و از خدا اطاعت کنند خدا نعمت میدهد خدایی که هر روز دارد ما رو میبخشد و ما نعمت میدهد و خدا بهترین نعمت است همونی که خدا دارد به ما نگاه میکند خدایی که از بهترین نعمتهای الهی است که در جهان است و به ما احترام میگذارد همه ما شکر میکنیم و آرزو میکنیم خدا هم خوشحال میشه و از آن موقع بیشتر به ما نعمت میدهد خدایی که هرگز نمیمیرند و یگانگی توی دسته تو سوره توحید گفته شده که خدا یک کس و هرگز دوتا نیست خدا فقط یکی و هیچ کس جز خدا نیست حالا الکس که از دوستاش چه غریبیش بخونه این زنو اومدن که مهاجرت کنن و برن دیگه خونه‌شو دیگه عشق و حال کنن برن خونه تیم الکس خیلی کار کنن حالا چون موضوع قرآنی تو کشور مثلا چون موضوع قرآنی بسیار قشنگ و خوب هستن و برای شانس برای که خدا شما رو دوست داشته باشه باید قرآن بخونید نماز بخونید نیت کنید و کل کار کنید که خدا کار خوب بکنید نیازمند کنید خدا شما خوب رفتار کنه همیشه به شما نعمت بده بخاطر این مسائل های قرآنی رو کشیدم وسط همونجور که میبینید من راوی این داستان هستم راوی کارتون تیم الکس الان داره با تمام سعیش روی تیم الکس کار میکنه همونجور که میبینید تیم الکس با ظاهر جدید برگشته اون یکی زابون میگن که این ظاهر براشون مناسب نیست و چیکار کنیم اون پسر با تأخیر بگشتن و کل دارن حاضر میشن اما پسر رو میخواد آرزوی در کل ریسک داشته باشه یه ریسکی توی زندگیشون همیشه باشه از ریسکایی که همیشه یه ریسک بد توی زندگیشون هست که باعث میشه زندگیشون بدتر بشه و به یک کابوس برای اونو تبدیل بشه ولی همیشه یاد گرفتن که همیشه نباید که آدمای دوست و آدمای غریبه اعتماد کرد همیشه هم نمیشه این کار کرد ولی ما با سعی و تلاش دیگه با
با هم اتحاد ایجاد کنیم. اما چیزی که خیلی اینا رو بد کرده، این موضوع رو بد کرده، این که شرایطی که داریم رسیدیم کنیم، یک شرایط نیست بازار کجا جالسی میکنم. آلمانستان اگه ببینید که یه کسی که مهارت‌های طبیعیش مقابل طبیعت و کل قدرت داره قدرت‌ها رو مدیریت میکنه. بهمونی دخترها در هیچ کسی سعی نمیکنه و نمیتونه کنه، اما این چند نفر دارن میکنن با زندگیشون کارهای خوب بکنن، کارهای خوب مشارکت در کارهای خوب. چی کار میکنن شما میتونن زندگی رو بدتر میکنه، یا میتونن به هدفشون برسن یا به زندگی رو بدتر کنن. همچنین میبینید حالا که بعد حالا که مثلا چه آسیب بزنه و بلدو نمونه آسیب بزنه. حالا که میبینید ما خیلی عملی و اینکه خیلی صادق باشیم توی کار و خیلی صادق باشیم و بگیم که ما دروغ نمیگیم همیشه. ما نمیتونیم کار کنیم، نمیتونیم همیشه بعد افعال برسیم و سخت براش تلاش کنیم. و این قهرمان‌های موجود رو زده اومدن که برای ما سخت تلاش کنیم. هی سلام چند نفری اومدید خونه ما؟ سلام این دفعه قبل نرفته بودیم. حالا همسرم ببخشید که شروع کرده. همسرم ببخشید که همه این زحمات رو بندی میکنم. حالا همسرم میخوای بریم یخت چیزی بگردیم؟ هی سلام مگه شما چند نفری؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 8 این متصور شما 8 نفری. باشه ولی میتونیم بیایم دیگه، میتونیم بیایم تجربه کنیم. بعد کودکای نوپا بیان با بزرگسالا، نه بعد کودکای نوپا بیان. بعد این رسمش اینه، رسم اونم خونه اینه. بعد خونه اتوبوس اینه، رسم اونم خونه اتوبوس اینه. اما بعد کودکای نوپا بیان و بعد نوجوانا و بعد از میشن اونایی که 20 سالشن، اونایی که کودکن، بعد نوجوانا بیان و بزرگترا. ببخشید ایده که داره اینجوری که ما زیاد میشیم، ما زودتر بریم داخل. نمیتونم اول بیاد کودک نوپا بیاد و بزرگتر و بعد نوجوانا. هی بیان دیگه، مگه این صف نونواییه. همسرم مگه این صف نونواییه که مگه میخوای اینا نون بدی؟ همه بهشون بگو سر همهشون بیان تو. ولی همه رفتش اینو دیگه چیکار کنم؟ بیا تو دیگه. هی مگه صف بربریه؟ راست میگه مگه سینمایی که زدمون تو صف میشم و کاری کنیم فقط از اون بلیط بگیریم. راستش اونجوری نمیخواستم بشه. بس دیگه تو روزی دو روزی هم بود. خوشو بدیم برسونه. خب بریم دیگه. هی سلام شما کودکای نوپا بشینید که میخوایم ازتون پذیرایی میکنیم. اون روز تحصیله و دختر دیگه مدرسه نمیره، امیدوارم شما کار کنید. خب میگم که میخوایم ازتون پذیرایی بکنیم. بعد ما نوجوانا میخوایم، بعد ما کودکای نوپا و نوجوانا نمیخوایم بریم کلاغ دختری که داره بازی میکنه. بعضی اون دختر هم که تو اتاق بوده. آره میتونه بریم. بعد از تو بعد کردیم. باشه بچه‌ها اینجا میمونیم و دیگه از کار برای بریم. خب بشین. تو چه راحت شدی. خدای پس. میگه شلوور چه خوابیده. ولش کن، با همین سادگرد نباش. بذار برای یه آهنگ بذارم آروم بشی. وایسا آهنگ. الان آروم بشی. میرم آهنگ. خیلی حال میده. یهو حال میده. بره. برقص. یوهو
هی از خطا برو داخل دیگه. هی چی داره خوش میگذره ما برقصیم. هی خانومه برای ما آهنگ گذاشتیم بریم برقصیم. باشه دیگه بریم برقصیم دیگه چه حالی میده. خب چی بستگی داره خوب الان فکر کنم برقم میره. یهو یهو چه حالی میده. یهو چه حالی میده برقص. یهو برقص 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 برقص. یهو چه حالی میده برقص. برقص آها غیر بده غیر بده. یهو تیم تو هم غیر بده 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 غیر بده. یه کار بده تو هم غیر بده. یهو غیر بده غیر بده. هی چرا برق رفت؟ میگه همین چند دقیقه پیش نرقصیدیم برق نمیدادیم که چرا برق رفت؟ هی فکر کنم ژنراتور الکس که الکس باش واسش پول داده خراب شده. فکر کنم ما راهش اینه. واسه من ژنراتور الان درست میکنم. غیر بده. هی برق روشن شد. This is Elon Musk. الکس میشه مسئولی؟ بابا ما شما دارم یه جمله میگم. This is baby Elon Musk. هی برق روشن شد. الکس واقعا ایلان ماسکی؟ نه اونی که پشتم ایلان ماسکه. This is Elon Musk. پس یه بعد چه سالی؟ نه چه اون اسکین فورتنایت ایلان ماسکه. اون مردن کبوتی ایلان ماسکه. هر که ایلان ماسک است اون کودکی که چند متر از هم جلو ایلان ماسکه. میشه این نگی ایلان ماسک سرمونو خوردی بسته دیگه. بس نمیکنه. هی باشه برات دارم کودک عقده‌ای وایسا کودک عقده‌ای برات دارم وایسا ببینم. تو داری میگی بس نیست الان میکشمت. ای وایسا اون بچه‌ست وایسا اون بچه‌ست بچه دلش نمیاد بزنی بچه‌ست نکن دیگه اون کارو باش نکن بچه‌ست مهم نیست بچه باشه من که میزنمش. هی الان بشو رو حفظ کن نزدیش بغیر گفته این اما سو بس نمیکنه چی بس نمیکنه وایسا الان میزنمش چک درست حسابه بخوره یه چک آبدار میخوام بهت بزنم. هی نزنیش اون بچه‌ست اون بذار همین کارو بکنه بچه‌ست نمیفهمی چیزی تو میزنیش راست میگه چرا میزنیش